خواب بودم خواب دیدم مردم، بی نهایت خسته و افسردم. تا میان گور رفتم دل گرفت، قلب کن سنگ لحد را گل گرفت. بالش زیر سرم از سنگ بود، غرق ظلمت سوت و کور و تنگ بود. هر که آمد پیش حرفی راند و رفت، سوره حمدی برایم خواند و رفت. خسته بودم هیچ کس یارم نشد، تشنه بودم در پی یک جرعه آب. آمدن از راه نزدم دو ملک، تیره شد در پیش چشمانم فلک. یک ملک گفتا بگو دین تو چیست، دیگری فریاد زد رب تو کیست. گرچه پرسش ها به ظاهر ساده بود، لرزه بر اندام من افتاده بود. چهره ام از شرم می شد سرخ و زرد، بار دیگر بر سرم فریاد کرد. در میان عمر خود کن جستجو، کارهای نیک و زشتت را بگو. هرچه می کردم به اعمالم نگاه، بر زبان آوردنش دشوار بود. چاره ای جز لب فرو بستن نبود، گرز آتش بر سرم آمد فرو. چون ملائک ناامید از من شدن، حرف آخر را چنین با من زدن. عمر خود را ای جوان کردی تباه، نامه اعمال تو باشد سیاه. ما که مأموران حق داوریم، پس تو را سوی جهنم میبریم. ناامید از هر کجا و دل فکار، میکشیدندم به خفت سوی نار.